بسم الله الرحمن الرحیم. اولین سوره‌ای که بالای رسول کریم نازل شده شروع میشه اقرأ باسم ربک الذی خلق. بخوان به نام پروردگارت. به ترتیب قرآن نوشته است، به ترتیب نزول اولین سوره است. اکثر مفسران میگن که اولین سوره است. بعضی میگن الحمد شریف اول است، بعضی میگن که الحمد شریف اول می باشه و بعضی میگن که سوره مدثر اول می باشه. اما اولین سوره‌ای که مکمل نازل شده الحمد است. اولین سوره‌ای که مکمل نازل شده، اولین سوره‌ای که بعد فترات نازل شده مدثر است، ولی اولین سوره‌ای که ناقص نازل شده اقرا است. گپ اونها هم صحیح است. الحمد مکمل نازل شده، به خود اول میگن این مکمل نازل شده 50 نازل شده بود و سوره مدثر بعد از 2 سال یا 40 سال یا 40 روز فترات نازل شده بود، به خود رو بعضی اول میگن، ولی جمهور میگه اقرا اول است. اقرا باسم ربک الذی خلق. یاد کن، بخوان نام پروردگارت. گفتم که سواد نیست، سواد فضیلت داره، در آیه بعدی فضیلت سواد میآید، فضیلت خط نوشته کردن ثواب داره بسیار میآید آیه بعدی، لیکن اول نام خدا معتبر است. بخوان نام پروردگارت را. الذی خلق، ای تو پروردگاری که پیدا کرده خلائق را. حضرت پیغمبر خدا شما میفهمید که در کدام غار رفته عبادت میکرد قبل از نبوتشان؟ در غار حرا. در اوج مبارک عبارت میگه روزه ها میگرفتن تکی تنها. چی غیرت شجاعتی! محمد رسول، مار، گژدوم، شیر، پلنگ هر چیز در اوج بود و رسول گرامی تنها میرفت. بیبی خدیجه میگفت که نان تک که میرم با جگو تا نان بسیار ضعیف لا غیرت تک میکرد میبود. باز اموج گدرگرا راش یافته بود، امو کریم راش یافته بود. اموج میرفت میگه یک تا نان خوبیتی این نان میداد، تو یک نان دیگه هم خوبیتی ایران میداد. رسول گرامی باز اشکمش گشنه. بیبی خدیجه میگفت که نان مرچ کردی؟ اشکمش گشنه است، روزه عملتین. نه گفت یک کسی آمد به نام خدا دادیم دیگه، به نام خدا را گرفتیم هستیم صبر کنیم. خلق الانسان من علق. پیغمبر خدا در غار بود که یک آدمی یک شخصیت آمد نشناخت کی است. گفت بخوان، گفت من خواننده نیستم. گفت بخوان، گفت من خواننده نیستم. گفت بخوان، من خواننده نیستم. بالاخره در بغلش فشار داد رسول کریم علیه السلام جبریل. گفت اقرأ باسم ربک الذی خلق. خلق الانسان من علق. اقرأ، بخوان به نام پروردگارت. یعنی یکی برادران شریعت است، یکی طریقت است. در اینجا حضرت جبرئیل علیه السلام به اقرأ شریعت فهمان، به بغل کشی از سینه جبرئیل به سینه محمد طریقت، اسرار طریقت در آمد به سینه جناب محمد رسول الله علیه السلام. یعنی طریقت سینه به سینه می آید، از باطن می آید، اسرار می آید. شریعت به کاغذ می آید. بعد من نگاه که پای اسرار پرسان میکنه کوده آیت خو نیست، از خدا آیت ولی اون نمیفهمه. این خو مسئله باطن و اسرار است که رسول گرامی در عالم معنویت با اولیاء الله صحبت داره، اینا با اونا صحبت داره. عالم معنا علایده است، عالم ظاهر که به کاغذ است که شریعت این علایده می باشه. الله ما شما را از ظاهر و باطن با خبر بگرداند. رسول گرامی سردار ظاهر و باطن است. هر کسی که شکم کنه خیانت در دین محمد رسول الله علیه السلام میکنه. چرا پیغمبر خدا هم ظاهر داشتن هم باطن داشتن. اگر اهل طریقت شریعت بد بگوید خیانت است، اگر اهل شریعت اهل طریقت بد بگوید بازم خیانت است. این دین مغز و پوست دارد، پوست بی مغز نمیشود، مغز بی پوست نمیگردد. از شما پرسان میکنم که این مغز بی پوست شما دیدیم؟ اگر پوست نباشه مغز میپوسه، اگر شریعت نباشه طریقت میپوسه. پوست این پوست نیست که پوست کدام ناچل تو باشه، نعوذ بالله من ذلک. اگر شریعت نباشه طریقت که مغز میپوسه، ولی اگر پوست باشه و مغز نباشه پوست مفهوم نداره به مغز. از این خاطر لازم مردم یک دیگر است، یکش ایمان رواج میته، طریقت ایمان رواج میته، شریعت اسلام زیاد رواج میته. خلق الانسان من علق. انسان پیدا کرد از خونی بسته شده. اقرأ و ربک الاکرم. بخوان به نام پروردگارت. بخوان تاکید کرد و ربک الاکرم، در حالی که خدای تو کریم است، از همه کریمان کریم است. کریمی دیگه کریما قیاس به خدا نمیشه. الذی علم بالقلم، این فضیلت سواد آمد. ای تو خدایی که تعلیم کرد انسان را، خط به انسان یاد داد، به قلم خط یاد داد. و اگر خط نمی بود، کتابت نمی بود، ما برای شما که تفسیر گفتالی میتونستم. برکت خط است، برکت خواندن است، برکت سواد است. همگی ما شما را خداوند کم کم خصوصا جوانا را با سواد بگرداند، خصوصا سواد قرآنی نصیب شما شود. قرآن اقلا هر برادر یاد بگیره باید. علم الانسان ما لم یعلم. تعلیم کرد خداوند انسان را چیزی را که نمیدانست. کلا حقا ان الانسان لا یطغی. انسان تاغیش راست بر خدای خود. انسان کافر میگه شما را انشاءالله نمیگه. خدا شما را تقاوتگر به در برابر پروردگار نگردارد. الرآه استغنا. وقتی که دید انسان نفس خدا مستغنی و متکبر، الله ما شما را متکبر نگردان. کبر خدا مثابتش میاد.
این الی ربک رجعا، به تحقیق پروردگار تو، الی ربک رجعا، به سوی پروردگار تو رجعا است، رجوع است. یک روز کلگی ما شما بخیر به حضور خداوند استاد شویم هستیم. خدا کنه که از ما غضب نباشه پروردگار ما. ارایت آیا دیدی، آیا خبر بدهم الذی ینها، کسی که نهی میکند عبدا بنده ما را، محمدی ما را، بگویید صلی الله علیه و آله و اصحابه اذا صلی، وقتی که نماز میخوان. ارایت ان کان الهدی، آیا دیدی ان کان الهدی، اگر او به هدایت باشد یا امر کرد به تقوا، به همین خاطر رو من میکنه از نماز. رسول گرامی نماز میخوان، بخاری نقل میکنه ابو جهل لعین شکمبه های اشتره، سنگای آسیا را به گردن مبارک رسول گرامی علیه السلام، سنگ آسیا میگیم اون دیگه گردن پوش کردن نمیتونه. اون معجزه رسول خدا بود. من فکر میکنم که رسول گرامی وفات میشه، سنگ آسیا بسیار کلام میباشه، او اگر در گردن ما میمونیم. ولی رسول گرامی امر برداشت میکرد، زور نبوت مبارکش بود. رسول الله از اون روز 600 نفر جنگی داشت، زوری 600 نفر جنگ. یک روز حضرت علی صاحب گفت که قربان یک پهلوانی ما شما نکنیم. حضرت علی بسیار پهلوان است، گفت قربان یک پهلوانی نکنیم. گفت شاید شما که ما پهلوانی کردن نتونید یا علی یا اسدالله. گفت نه قربان یک شوق میگرفت مکتب بیادبی معاف باشه، یک پهلوانی خود سنت خود شما هست. گفت خیر برای در میدان. حضرت پیامبر اسلام برآمد، حضرت علی اسلام برآمد، باز حضرت رسول کریم نزدیک آمد، یک انگشت مبارک شد با کمربند حضرت علی 10 تا پهلوان چپا میکنه، قوی بود مبارک. یک انگشت مبارک رسول گرامی علیه السلام با کمربند حضرت علی میتونه که مان و چت انت بالا که حضرت علی صاحب اوه ایسا با پشت میشه مان میگه حضرت علی من ملت سنی رسول الله میگم اینان به زور و قوت. الراه استغنا ان الی ربک رجع، بتا خواندیم. ارایت این کذب و تولی، آیا دیدی کسی که این کذب و تولی اگر تکذیب کرد از ایمان و تولا و روی گشتن از اسلام و از فکر معجزات رسول گرامی علیه السلام، علم یعلم بان الله یرا، آیا نمیداند که خداوند میبیند، یعنی جزایش را میدهد. کلا لئن لم ینتهی، یک روز ابو جهل بدبخت به حضور رسول کریم علیه السلام آمد، گفت خب چرا نماز نخوان؟ تو گفتم نماز نخوان باز نماز خواندی، نماز نخوان تو نگفتم دیگه نماز نخوان باز نماز خواندی. گفتی چی کار هستی که من میگی نماز نخوان؟ جنجال عبدو برآمد، یک مبارک یک بدبخت. رسول الله با ابو جهل سیاست کرد، ابو جهل رسول خدا هم سیاست کرد، با کافر سیاست، با فاسق غیبت باید کرد، بسیار دست بالا کرد. رسول خدا هم دست بالا کرد، اردوش نه اون نزدیکی جنگ کردن بودن. رسول خدا سر ابو جهل زور بود، پهلوان رسول الله علیه السلام. ابو جهل گفت خول من تنها گیر کردی یا رسول الله یا محمد. حرکت کرد، کجا میری؟ گفت تماما مجلس خدا بیا میگم. ما باز کرد که میفهم او یگان بچه‌ها که براتش به جنگ میکنه، تو شب بالکل ما بیادر خدا بیا بگویم باز کرد کار داره. حرکت کرد که استاد شونی زورش نمیرسید به جناب رسول خدا، زوری ظاهریش نمیرسید، باطن خود بدون نمیرسید. حرکت کرد، گفت ما کله لشکر خدا میارم. رسول خدا فکر کرد که اینا اگه 100 نفری بیاره مکه اینا چی میکرده باشم. خداوند گفت که کلا لئن لم ینتهی، بگو برش اگر منتهی نمیشه باز نمیگرده از سرکشی، لنصفعا بالناصیه، هر آینه کش میکنم از موی پیشانیش به جهنم میاندازم. یعنی رسول خدا گفت خطانش و مکری تستم بانک نفرایش بیاره. ناصیه کاذبه، پیشانی دروغگوی، منظور از پیشانی یعنی خودی اموات، خودی از دروغگوی. خاطئه، خطاکار است ابو جهل بدبخت، گناهکار کلان است. خداوند پیغمبر خدا جبرئیل روان کرد، فلیدعو نادیه، گفت برش بگو که مجلس بیا بگویه. فلیدعو بگو برش که باید طلب کنند نادیه قوم خویش و مجلس خود را. ما هم صدا میکنیم از کرای خدا، از کرای خدا. خداوند گفت فلیدعو زبانیه، ما هم ملائکه زبانی خدا، یک زبانی دوزخ خدا روان کنیم، یک لگ نفر زورش نمیندسته بود. گفت یا محمد بگو که قومش را کنه، ما هم از آسمان برید قوم پایان میکنیم. کلا حقا لا تطیعو، اسکو اطاعت نکنی. از ابو جهل اطاعت خود نمیکرد، یعنی نترسی که اون نفرای خدا میاره. و سجود، سجده کو به خدا، نماز ادامه بدیم. او میگه نماز نخون، تو نماز بخوان. وقت قریب و خدا به خدا نزدیک بساز. از فهمیدش که نماز خواندن سجده کردن انسان به نماز نزدیک میشه. بعد جاهلان و بدبختان چی میگویند؟ دل تا صاف که میشه نماز هم نخوانه میشه. دل صاف باشه میشه، و دل که به نماز صاف میشه، دل که به سجده صاف میشه، دل که به قربت خدا صاف میشه، اونا دهریان و بدبختان شدن، نام مسلمانان را بد میسازن. الله سر اونا رحم کنه، الله اونا را توفیق بده. اگر دل صاف میشه به نماز، خود دل رسول خدا صاف بشه. خودش نبی از نماز میخوان تا دلش صاف کنه. خداوند روح مبارک رسول کریم صلی الله علیه و سلم از ما شما خوشنود بگردانه. بعداً باز بخیر سجده بکنین ان شاء الله.